در غرب نروژ دانشمندان در حال آزمایش بر روی دستگاه‌هایی هستند که می‌توانند در عمق آب‌ها صداها را شنود کرده و به ما بگویند که در آنجا چه اتفاقی افتاده است. کیل ژانگ، پژوهشگر سامانه‌های ارتباطی بی‌سیم می‌گوید: داخل این پوشش بخشی الکترونیکی برای حس و پردازش قرار دارد. یعنی همینجا می توان تشخیص داد که آیا نشت نفت وجود دارد یا نه. همه چیز اینجا انجام می شود و سیگنال ها به ایستگاه مرکزی کنترل فرستاده می شود. حباب های گاز نشانگر ایراد در لوله نفتی است. حسگر صدای حباب ها را تشخیص داده و مهندسان را از مشکل آگاه می کند. هدف یک پروژه پژوهشی اروپایی به نام CLAM ایجاد شبکه کارآمد از نظارت صوتی است. پل هاوینگا، استاد دانشگاه توئنته هلند، می گوید: ما دستگاه حسگر را زیر آب قرار می دهیم. آنها به اعماق آب می روند و محیط را نظارت می کنند و همه موارد غیر عادی را به هم اطلاع می دهند و اگر نیازی باشد یک هشدار به ایستگاه ساحلی می فرستند. تعدادی از حسگرهای پیشرفته تر در عمق صدها متر زیر آب و در فواصل معینی از یکدیگر قرار داده می شود. باتری کار گذاشته شده در درون دستگاه به هر کدام از آنها اجازه می دهد که بدون نیاز به سیم کار کنند. این یک دستگاه بزرگ برای اعماق آب است که تا عمق چندین کیلومتری می تواند کار کند. این دستگاه برای اطمینان بسیار بالا، محدوده و برد بالا و توان عملیاتی بالا در نظر گرفته شده است. این حسگرها با استفاده از سیگنال های صوتی با هم ارتباط برقرار می کند. در اتاق کنترل کشتی، مهندس های رایانه کد های پیامی را که بسیار سریع بین حسگرها رد و بدل می شود، نظارت می کنند. روبرتو پتروچا، دانشمند انفورماتیک، می گوید: این مفهوم مهم این شبکه است. اینجا ارتباط فقط بین دو دستگاه صورت نمی گیرد، بلکه همه دستگاه های شبکه با هم کار می کنند. همانطور که می بینید دستگاه های متعددی داریم که قادر به صحبت مستقیم با هم نیستند، ولی با هم همکاری می کنند تا اطلاعات مورد نظر را به ایستگاه مرکزی کنترل که وضعیت شبکه را نظارت می کند بفرستند. وقتی که یک حسگر زیردریایی یک مورد نشت را پیدا می کند، مختصات آن را با امواج صوتی مخابره می کند. حسگرهای دیگر هم پیام صوتی را می شنوند، آن را تکرار می کنند و برای دستگاه های دیگر می فرستند. برای دسترسی به شبکه از سطح آب، پژوهشگران از شناورهای استفاده می کنند که پیام های صوتی را به سیگنال های رادیویی تبدیل کرده و بعد آنها را بر می گردانند. می توانید سیگنال هایی را که این راهنمای شناور به اعماق آب می فرستد بشنوید. این دستگاه از حسگرهای اعماق آب وضعیت کنونیشان را می پرسد و آنها اطلاعات را می فرستند. دلیل اینکه از سیگنال های صوتی در اعماق دریا استفاده می کنیم این است که امواج الکترومغناطیسی در آب حاوی نمک به خوبی انتشار پیدا نمی کنند. در آینده شبکه های صوتی می توانند برای کارهای مختلف از جمله ناوبری زیردریایی، ردیابی جانوران دریایی و کنترل لوله های نفتی و سکوهای حفاری در زمان حادثه مورد استفاده قرار گیرند. این سیستم توانایی ایجاد جهانی امن‌تر را دارد که با محیط سازگارتر باشد. بنابراین ما می توانیم هر واقعی را تشخیص دهیم، مانند نشت نفت بریتیش پترولیوم که شاید می شد از آن پیشگیری کرد. پژوهش‌ها برای مؤثر و قابل اطمینان ساختن سامانه کنترل زیر آب ادامه خواهد داشت.